آمریت جوانان ریاست اطلاعات و فرهنگ هرات همایش تحت نام میمانیم و میسازیم را روز گذشته برگزار کرد. سید حسین نعیمی آمر جوانان اداره اطلاعات و فرهنگ هرات هدف از برگزاری این همایش را حمایت از مردم عنوان کرده و گفت که رسالت ما است که برای ایجاد امید و حمایت از جوانان کشور تلاش ورزیم. مولوی نعیم الحق حقانی رئیس اداره فرهنگ هرات هم در این همایش گفت مردم افغانستان در حقیقت در طول سالیان گذشته در چنگال یک قشر فریبکار افتاده بودند که بجز خدمت به بیگانگان کار دیگری در این کشور انجام ندادند. وی علاوه کرد که حالا زمان آن رسیده که با دستان توانمند مردم افغانستان و جوانان با درایت این سرزمین برای آبادی و شکوفایی تلاش شود. همچنین مولوی شیر احمد عمار مهاجر رئیس ارتباط خارجه هرات در این همایش با اشاره به اهمیت استفاده از نیروی تحصیل کرده کشور در آبادانی افغانستان افزود که امارت اسلامی زمینه خدمت را برای جوانان افغانستان فراهم می کند. ما جوانان ولایت هرات می خواهیم هرات ثابت بسازیم که ما در کشور خود هستیم، ما در کنار امارت اسلامی که حکومت فعلی در دستشان هست، ما در کنارشان هستیم و حق ما هست که زندگی کردیم، تحصیل کردیم و از این تحصیل خود ما استفاده بکنیم و همچنان کار بکنیم و بتوانیم تا در کشور خود به نفعی احسن خدمت بکنیم و در کشور خود زندگی بکنیم. مسئولان حکومتی افغانستان و ایران درگیری روز گذشته بین نیروهای امارت اسلامی و نیروهای مرزی ایران را سوی تفاهم و اختلاف مرزی خوانده و افزودند که برای برطرف شدن چالش ها اقدامات لازم انجام شده است. ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی شب گذشته در توییترش نوشت که حادثه در بین محافظان سرحد افغانستان و ایران در ولایت نیمروز کنترل شده است. او ادامه داده در منطقه سرحدی ولسوالی گنگ ولایت نیمروز بین محافظین افغان و ایرانی به سطح محلی کدام سوی تفاهم رخ داده بود که به تفاهم هر دو جانب وضعیت کنترل شد. آقای مجاهد افسوده به خاطر جلوگیری و تحقیق این سوی تفاهم مسئولین امارت اسلامی هدایت لازم را دادند. همچنین سعید خطیب زاده سخنگوی وزارت خارجه ایران درگیری بین مرزبانان این کشور با نیروهای امارت اسلامی را اختلاف مرزی خوانده و گفته که این چالش برطرف شده است. مسئولان مجمع محلی اشخاص دارای معلولیت از روز جهانی توانمندان با برگزاری مراسم با حضور جمعی از معلولان در ولایت هرات ارج گذاری کردند. 12 قوس به عبارت 3 دسامبر روز جهانی توانمندان نامگذاری شده است. وکیل احمد نگزاد مسئول مجمع ملی اشخاص دارای معلولیت میگوید از این روز هم اصالت در ولایت هرات در مراسم برای معلولان برای تقویت روحیه و انگیزه آنان برگزار می شود. همچنان او بیان کرد در این روز کسانی که استعداد دارند و به دلیل معلولیت از آنان چشم پوشی شده است به جامعه و مردم معرفی می شوند. در ادامه وی از مشکلات معلولان گفت که در حدود 12,000 معلول در ولایت هرات می باشند که تعداد آنها زیاد و خدمات رسیدگی به آنان محدود است. آقای نگزاد از مقامات امارت اسلامی درخواست کرد که به جامعه معلولان در ولایت هرات توجه داشته باشند و از استعدادهایی که در بین معلولان وجود دارد در ادارات دولتی و خصوصی به کار گرفته شوند. مارتین گریفیتس هماهنگ کننده کمک‌های بشری سازمان ملل متحد میگوید که این سازمان 4.5 میلیارد دلار برای کمک رسانی به مردم فقیر افغانستان از کشورهای کمک کننده تقاضای کمک کرده است. گریفیتس امروز پنجشنبه برای فراهمسازی کمک‌های بشردوستانه و 183 میلیون نفر در سطح جهان 41 میلیارد دلار تقاضای کمک کرده است. این سازمان گفته که افغانستان با 4.5 میلیارد دلار در صدر این تقاضا قرار دارد. خبرگزاری رویترز گزارش داده است که برنامه نجات و کمک‌های بشری این سازمان برای مردم افغانستان در سال آینده 3 برابر افزایش خواهد یافت. ملل متحد گفته که نیازهای مردم افغانستان به کمک جهانی سر به فلک کشیده است. بر بنیاد گزارش ملل متحد از جمله 38 میلیون نفوس افغانستان 24 میلیون نفر در سال 2022 به کمک‌های بین‌المللی مواجه خواهند شد. رسیدیم به پایان بسته خبری امروز. تشکر از همراهی شما. وقت شما خوش.